خب بگو کدوم رستوران باید بریم؟ امروز هر جا تو بگی همونجا میبرمت. بریم خونه. خونه؟ ولی ما که برنامه شام داشتیم. در ضمن اگه اونا سرشون شلوغه و نمیتونن بیان به ما چه؟ ما که میتونیم بریم. همین که گفتم. بریم خونه. سنا من گرسنم شده. توی خونم که هیچ غذایی نپختی. سنا چت شده دختر؟ چرا اعصابت خورده؟ تو چه نیازی بود که از مریم طرفداری کنی؟ مگه اون با تو چه نسبتی داره؟ اون جای خواهرمه. آره جای خواهرته، ولی خواهر واقعیت که نیست. اونو به حال خودش بذار. برای نگران بودن و مراقب بودنش مامان من هست. بعد از امروز دیگه حق نداری توی مسائل اون خونه دخالت کنی. فهمیدی؟ داری میری دخترم؟ بله. شما چی کار میکنین؟ اینا رو ول کنین. وقتی برگشتم همشون رو خودم جمع میکنم. خسته برمیگردی و بازم میخوای کار کنی؟ از بس تو همه کارا رو انجام دادی من تنبل شدم. یه ذره کار میکنم همه دست و پاهام درد میگیره. الان وقتیه که باید استراحت کنین. و تازه کارای خونه که مسئولیت منه. نه، هیچ مسئولیتی نداره. دارم بهت میگم هر کاری که در توان من باشه من حتما انجامش میدم. تو نباید مانعم بشی. خب؟ در ضمن برای شب قیمه درست کنم؟ عمه جون، قیمه به تنهایی ممکنه کم بیاد. یه کاری کنین چند تا سیب زمینی هم توش بندازین. من خورش قیمه با سیب زمینی خیلی دوست دارم. باشه، سیب زمینی هم توش میندازم. راستی احمد میگفت رستوران میاد راجع به مرخصی حرف بزنه. درسته. عمه جون. بله. شما به احمد بگین یه ساعتی بیاد که من برگشتنی بتونم با احمد به خونه برگردم. آره، اونم همینو میگفت که عصر دنبالت میاد و به همین بهونه راجع به مرخصیت هم حرف بزنه. خوشحال شدی؟ برو دیگه. باشه. خدا نگهدار عزیزم. خدا نگهدار. به سلامت بری. چقدر ترسید که ساعت ملاقاتش شوهرش اونجا سر نرسه. دختره موزی. نمیدونم این جمال چه عجله‌ای داشت برای فرح عروسی بگیره. یه شرایطی هم هست که به هیچ بهونه‌ای نمیتونم اینو نگه دارم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.